دوستان سلام، امیدوارم که روز خوبی داشته باشین و اوضاع بر وفق مراد باشه. قبل از اینکه هر چیزی رو بخوام شروع بکنم اینو باید خدمتتون عرض کنم که این کانال برای کسایی که مبتدی هستن مناسب نیست. شما تشریف ببرید توی سایت های دیگه، توی کانال های دیگه، مسائل اولیه رو یاد بگیرید، مثل اینکه کندل چیه، روند چیه، بازار مالی چیان، این چیزها رو یاد بگیرید، بعد بیایید اینجا آموزش ببینید و من به شما قول میدم که اتفاقای خوبی تو این بازار بیفته و تو این کانال براتون بیفته. خب من میخوام این مقدار این ریتم صحبتامو خود سریع بکنم که یه موقع حوصله سربر نباشه. برای همین یه سری اطلاعات رو خدمتتون میگم. بعد از اینکه این اطلاعات رو با هم دیگه میزونش کردیم شروع میکنیم آموزش ها. اولین موضوع اینه که توی بازارها، توی فضای مجازی، بزرگترین تبلیغی که میگه روی تحلیل تکنیکاله. من از نظر من تحلیل تکنیکال، مخصوصا برای این آقای جان مورفی محترم که سالها این کتابش در بازارها داره بالا و پایین میشه، کوچکترین ارزشی نداره. تحلیل تکنیکال آقای مورفی و لطفاً نخونید چون به دردتون نمیخوره. مطلب دومی که میخوام خدمتتون عرض کنم این که اندیکاتورها در این بازار به درد سطل آشغالی میخوره و هیچ اندیکاتوری وجود نداره که بتونه به شما کمک بکنه، به خاطر اینکه اصلا اینا تنظیمات داره. وقتی وارد یه اندیکاتوری میشید که تنظیمات داره و با تنظیم کردنش، یعنی با تغییر اون تنظیمات، یه بار به شما سیگنال بای میده و دفعه دیگه تنظیماتش عوض کنید سیگنال فروش بهتون میده، این به درد نمیخوره دیگه. برای همین من خدمتتون عرض میکنم شما اندیکاتورها رو بنکل یعنی استثناء هم نداره، بنکل بریزید سطل آشغال. تحلیل تکنیکال آقای جان مورفی رو بندازید سطل آشغال و من بهتون اینجا میگم که چی کار باید بکنید. مطلب دوم در مورد اینه که من همیشه از خودم سوال میکردم که این کندل ها چجوری تکون میخورن، اصلا برای چی، کی اینا رو تکون میده. یه سوال مبتدیانه است الان فکرشو میکنه، ولی ممکنه برای کسایی که وارد بازار شدن این اولین سوالایی که به ذهنشون برسه که این کندل ها رو کی تکون میده واقعا. تو میری تو 1 ثانیه تکون میخوره، تو 10 ثانیه تکون میخوره، تو 1 دقیقه تکون میخوره، یعنی کسایی نشستن اینا رو تکون میدن؟ اگر نه، اگر آره که من فکر نمی کنم یه آدم بیکاری وجود داشته باشه بشینه اینا رو هماهنگ با بقیه شروع کنه تکون دادن. اگر هم نه، پس باید یه رابطه‌ای باشه دیگه که این رابطه داره یه جوری عمل میکنه که برنامه ریزی شده است. این برنامه ریزی رو شما باید بدونید. این برنامه ریزی زیر سر بازارسازها هست و بازارسازها اشخاصی هستن که بسیار نخبه در تخصصهای مختلف، مثلا شما فرض کنید که اولین کسی که فوق تخصص داره رفتارشناس انسانی که با ترس و طمع انسان کاملا آشناست. در نفر دوم کسی که متمتیک میدونه و الگوریتم ها و رفتارهای، یعنی مدل سازی میکنه برای بازار. نفر سوم اون کسیه که این برنامه و الگوها رو که الگوریتم ها رو براشون کد می نویسه و این الگوریتم ها طبق همون کد ها کار میکنن. پس از این چی میتونیم نتیجه بگیریم؟ از این میتونیم نتیجه بگیریم که این بازار هیچ ارتباطی به هیچی نداره، نه به اخبار، نه به جنگ، نه به بیماری، نه به هیچ اتفاق. هر اتفاقی که میخواد تو این دنیا بیفته این بازار حرکت خودشو اونطور که دلش بخواد انجام میده، اونطور که برنامه ریزی شده انجام میده. دلیل موثق براتون میارم. الان این گذشته این بازار این سال برید ببینید اینجا ما یه همچین چیزی داریم. اگر اشتباه نکنم ادامه این یه ریزش اینجوریه، بعد میاد تا بالا و اینجا حرکت میکنه. اینجا تاریخیه که کووید اومد.
کووید وارد دنیای انسان ها شد و این ریزش از اینجا تا اینجا اتفاق افتاد. کووید هولوش 2 سال طول کشید، یعنی تو این 2 سال ما کلهم بازارها همه در حالت گرفتاری و مشکل. ولی من همیشه این سوال برام بود، خب اگر کووید اومده و این ریزش کرده، پس چرا طی 2 سال آینده این بالا رفته این بازار؟ چرا هیچ کس این سوال از خودش نمیکنه؟ کووید 2 سال طول کشید، از اینجا تا اینجا 1 ماهه، یعنی این ریزشه کلا 1 ماه 45 روز ریخت. چرا بعد از اون این شروع کرد رفتن بالا؟ مگه این کووید هولوش 2 سال طول نکشید؟ چرا تو اون 2 سالی که همه جا بسته بود، پندمیک بود، نمیدونم بازارها تعطیل بودن، هواپیمایی‌ها داشتن ورشکست می‌شدن، آمریکا داشت به مردمش سوبسید میداد، نمیدونم کمک‌های بشردوستانه می‌کردن، از این داستانا. پس چرا این بازار داره میره رشد میکنه؟ وقتی رشد میکنه یعنی که آقا همه چی خوبه دیگه. پس چرا این بازار داره رشد میکنه توی زمانی که کووید وارد شده، همه جا تعطیله، همه جا داره محدودیت ایجاد میکنه برای مسافرت ها، برای کمپانیایی که مثل بوئینگ، اینا همه در حد ورشکستگی داشتن از بین میرفتن. نفت شده بود دیگه 2000، به یکی پول میدادن بیاد برداره ببره، به خاطر هیچ کس مصرف نداشت. ولی چرا این بازار رفت بالا؟ خب اینا سوال دیگه. پس نتیجه میگیریم که ما یه سری الگوریتم داریم و این الگوریتم ها کد بهشون داده شده و هر اتفاقی تو این دنیا بیفته به اینا هیچ تأثیری نداره، اون حرکتی که میخوان بکنن و میکنن. این یه مطلب. تنها تأثیری که میتونه اخبار روی روند و حرکت مارکت بکنه این سرعتشو کم و زیاد میکنه. شما مطمئن باشید اگر بازار قراره که از این نقطه بیاد به این نقطه، اگر یک خبر مثل کووید باشه سری میرسه خود، اما اگه یه خبر خوب باشه اینجوری میره، اینجوری میکنه، اینجوری میاد، انقدر طولش میده، میاد اینجا رو میزنه و میره. پس ما نتیجه میگیریم که بازار کار خودش رو انجام میده و هیچ کاری هم نداره به اینکه کی ضرر میکنه، کی جنگ میکنه، اصلا براش فرقی نداره. خب حالا ما از این چه نتیجه‌ای میخوایم بگیریم؟ از این میخوایم نتیجه بگیریم که این بازار طبق یک الگویی داره کارش انجام میده. ما وقتی این الگو رو یاد بگیریم و بفهمیم این الگو چه شکلیه هست، اون موقع شما میتونید پیش بینی کنید که بازار چجوری میخواد حرکت بکنه. من میتونم این ادعا رو بکنم که این الگو رو بلدم و به شما طی جلسات آینده وقتی که مقدماتش من چیدم به شما الگو رو آموزش خواهم داد. خب این مطلب اول. اما یه سری پیش نیاز ما برای این که وارد بحث حالا الگو بشیم و وارد بحث این بشیم که میخوایم بازار رو پیش بینی کنیم، یه سری پیش نیاز لازم داریم. اولین پیش نیازی که لازم داریم اینه که ما با یه الگویی به نام فلگ باید آشنا بشیم که این فلگ 2 نوعه. بیشتر همش فلگ رو اینطوری میشناسن، ولی من خدمتتون بگم ممکنه بعضی اوقات یه همچین حالتی داشته باشه که این فلگ پایینش اینجاست نه اینجا. یعنی شما بعد وقتی میگی فلگ انجام شد، این میخواد بیاد تا این پایین، میاد تا این زیر، نه تا این زیر. حالا نمونه‌هاش هم اجازه بدید من تو بازار بهتون نشون بدم. نگاه کنیم. این خود تایمو بیارم پایین تر که میکنم شفافتر بشه بازار. نگاه کنیم. این فلگیه که خیلی اصلا اون فلگ نوع اوله، میاد شارپ میزنه، این زیرش هم هیچ خبری نیست. مثلا اینو نگاه کنی، این شارپ اینجا میزنه و خبری نیست. ولی یه نوع دیگه فلگ ما داریم از این جنس. نگاه کنید این برعکسش، میبینید از اینجا میاد، اینه که این تا این بالا برمیگرده. یا اینجا رو ببینید از اینجا میاد اینجا، یه دونم اینجا
دیدی که این بد میاد زیرشو میزنه. یا اینو ببینید، این فلگ از اینجا شروع شده رفته بالا، اینو زده کنار کنید، اینم تا زیر این اومده. اولین قانونی که باید یاد بگیرید و چشمتون عادت بکنه اینه که بیاین توی بازار بگردید فلگا رو پیدا کنید. ما یه قانونی داریم تو بازار مالی، میگیم هر موقع یه فلگ زده شد این قیمت تا این زیر میاد، باید بیاد. یعنی اصلش اینه که 100% اگه فلگمون رو درست تشخیص داده باشیم تا 86% از این بالا رفتنه این میریزه. یعنی این گارانتیه از اینجا تا اینجا. پس فلگ رو باید درست تشخیص بدیم. یعنی اگه یه همچین چیزی داشتیم، باز شما از اینجا تا اینجا رو میگیرین، این 86% تا اینجا گارانتیه که میریزه. حالا هر چقدر این بره بالا بهتون بعداً میگم که اینجا چه اتفاقاتی میخواد بیفته. و مطلب بعدی اینه که اصلا این فلگ چرا ساخته میشه؟ این فلگ چرا ساخته میشه؟ نگاه کنید توی بازارهای بین المللی، اون کسایی که نشستن برنامه ریزی میکنن برای من و شما میدونن که 90% تحلیلگرای بازار که همین ریتیل تریدرها هستن، همش دنبال آقای جان مورفی هستن. آقای جان مورفی یه چیزی دستشون افتادن توی این بازار که آقا این رسید اینجا، پس الان اینجا این 2 نقطه به این خط خورده، پس این شد مقاومت. پس الان که قیمت بیاد برسه به این خط آبی، چون به مقاومت خورده، پس مطمئنا میریزه، پس ما اینجا باید سل کنیم. حالا بازار چی میگه؟ یعنی آقایون بازارساز چی کار میکنن با شما؟ چه بلایی سرتون میارن؟ اینجوریه اصلا داستان فلگینه. قیمت حرکت میکنه میرسه به این. دوستانی که تکنیکال کارن خب میگن خب رسید به مقاومت دیگه، اینجا همه سل میکنه. درست؟ شروع میکنه ریختن، استاپاشون رو میذارن این بالا، این شروع میکنه ریختن، خوشحال میشن، یهو برمیگرده بازار، این مقاومت رو میشکنه. یه سری دیگه از دوستان تکنیکال کار میکنن اوه مقاومت شکست، پس حالا بای میکنیم. وقتی بای میکنن استاپشون میذارن این زیر. من برای چی به شما میگم وقتی فلگ زده میشه تا اون زیر میاد، تا این زیر میاد؟ به دلیل اینکه هم میاد بالا اینجا این استاپا رو میگیره، هم میاد پایین این استاپا رو میگیره. یعنی پدر خریدار و فروشنده رو کلهم سر این جریان در میاره و به خاطر همین کاری هم که میکنه فرم فلگ انجام میشه. خب این یه مطلب دوم اینه که من یه سوالی از شما دوستان دارم. آیا شما فکر میکنید اون کسایی که دارن بازار دنیا رو رصد میکنه و برای کل دنیا با این سرمایه بزرگ، چون میدونید که دنیا بر پایه اقتصاد دیگه، همه این داستانایی که شما میگین برای اقتصاد پوله، همه چی پوله. خب حالا گنده های دنیا اومدن نشستن میگن که آقا یک سری آدم هستیم ما اینجا که این آقایون اومدن اینجا یه مقاومت کشیدن، پس بیایم ما اینجا بهشون این سودو بدیم، پولو بدیم دست اینا، بعد ما احساس کنیم که خیلی کارمون درسته و رسیدی اینجا سل میکنیم. اونا میگن ای وای چرا مثلا این اتفاق افتاد. نه اینجوری نیست دوستان من، اصلا اینجوری نیست. اون شیادینی که اون بالا نشستن برای لحظه به لحظه تصمیماتی که شما تو ذهنتون میگیرید اونا برنامه‌ریزی کردن و مطمئن باشید که هیچی از دستشون در نمیره. خب برای همین هم است که 95% آدمایی که دارن تو این بازار فعالیت میکنن بازنده هستن. اینو من هم اولش بهتون بگم که اگر میخوایم برین یه شغل دیگه انتخاب کنید همین الان برید. توی این بازار باید زحمت بکشید، تمرین بکنید، 1 سال 2 سال تمرین توی حساب دموتون. بعد من بهتون میگم حساب دمو میزنید، یه حساب دمو میزنید، بعد 6 ماه اگه تونستین تو این دمو
سودده باشید میان یه حساب کوچیک باز میکنید، تو اونم سودده بودید، بعد شروع میکنید یواش یواش ریل کار کردن. مبادا کسی خیال کنه که 4 تا حرکت زد و اون آقای پکیج فروش اومده به من اینو داده پس من این انجام میدم. اون پکیج فروش اگر میتونست از اون پول در بیاره به شما نمیفروخت. این یک. مسئله دوم اینه، یعنی مسئله دوم نه، مسئله چندم، بازار اینطوری عمل میکنه. چرا؟ یعنی یه دونه از اینا میزنه، ما بهش میگیم سایکل. اگر قرار بود بازار همینجوری پشت سر هم بره بالا که خب دیگه سنگ رو سنگ بند نمیشد که. باید بازار حرکت بکنه، یه سری اینجا سود کنن، یه سری ضرر کنن، دوباره میان اینجا یه سری حرکت رو برمیان. بازار زیرو سام گیمه. یعنی چی زیرو سام گیم؟ یعنی اینکه هر چقدر یه نفر ضرر میکنه یه نفر دیگه باید سود بکنه، هر کی سود میکنه یه نفر دیگه باید ضرر بکنه که این متعادل بشه. و برای حرکت بازار باید یه برگشتی هم وجود داشته باشه که این کسایی که یه چیزی رو میخرن بتونن بفروشن، دوباره بیان زیرشو بخرن و اون کسایی که نخریدن دوباره بخرن. از این دست به اون دست بشه. کسایی که اینجا خرید کردن برن بدونن که این بازار برن پس اینجا میفروشن. پس این فرض کنید شما 1000 تا پرتقال دارین، 5 نفر هم آدم هستین. خب این 5 نفر، یه نفر بره این تمام 1000 تا رو بخره، خب به کسی دیگه چیز نمیرسه. این باید بره این بالا بفروشه، بیاد نفر دوم بخره، بیاد اینجا ضرر بکنه، دوباره بیاد اینجا سود بکنه، همینجوری دست به دست بشه. وگرنه ما اینقدر سهام و اینا نداریم. ثروت جهان خیلی بیشتر از این حرفاست که بذاره دست من و شما برسه. این حرکتی که بازار میکنه فقط از اختلاف این دوتاست. یعنی شما در نظر بگیرید این میره بالا و بر میگرده، یه اختلافی اینجا صورت میگیره، مثلا اندازه 50 پوند، دوباره میره بالا و بر میگرده، یه اختلاف اینجا. این زمان ممکنه مثلا 6 ماه طول بکشه، طی 6 ماه 100 پوینت رفته بالا. یعنی حرکت مارکت از این نقطه بوده به این نقطه. به اینا نگاه نکنید، اینا میرن دوباره برمیگردن. خب این یک مسئله. مسئله بعدی، شما فرض بکنیم یه بوکسور میخوایم برید تو باشگاه، یه بوکسور خیلی ابرقهرمان توی بازار، توی باشگاهی وجود داره، شما وارد شدین، این آقای بوکسور، اینم شما. یه آقایی هم این وسطه میاد به شما میگه که آقا من یه کاری میکنم 2 ماهه بزنید پوست اینو بکن. این آقا کیه؟ این آقا مثلا نفر اول کشوره، جز تیم ملیه، قهرمانی آسیا داره، قهرمانی کشور داره، همه اینا رو داره. شما الان میخوای 2 ماهه بری با ایشون مثلا مبارزه کنی. نه وزنت میخوره، نه سنت میخوره، نه قدت میخوره. این آقا همه جور از شما سرتره. این آقا که این وسط میاد اینو به شما میگه همون پکیج فروش است. این آقایون پکیج فروش میان به شما میگن که او من به شما اینو میفروشم، بیا تو 2 ماه میشید رئیس کل تریدرهای ایران، من اینو بهت میفروشم، بیا برو پولدار شد، درآمدهای میلیاردی. همه اینا شر رو بره دوستان، دنبال این برنامه ها نرید. اینایی که میخوان بهتون این چیزا رو بفروشن اگر بلد بودن نمیومدن چیزی بفروشن. از بازار سود میگرفتن، احتیاج به این کارا نبود. من اینقدر هرس خوردم سر این جریان و الان اومدم تو یوتیوب دارم این کارو انجام میدم. نه احتیاج دارم به این که شما بیاین منو سابسکرایب کنید، میخواید بکنید میخواید نکنید. این از این داستان. ولی خب حالا اگه این کارو بکنید آدمای زیادتری اینو میبینن و کمتر آدم ها سرشون کلاه میره. مطلب بعدی، سایکلا رو گفتم، فلک گفت آها چیه چیز دیگه باید یاد بگیری. این علامته، این علامت برای
خطوط و اندازه درصدهای فیبوناچی اندازه گرفته میشه، ولی من کلا حذف کردم، یه دونه 86% گذاشتم اینجا، یه خط اینجا گذاشتم، چون عدد 86% همون داستان سایکل است، یعنی از اینجا میاد تا این پایین به اندازه 86% معمولا، ولی خب ممکنه اینجا بیاد، ممکنه اینجا بیاد، ولی به صورت معمول اینجا میاد و من تو این منطقه دنبال این هستم که دنبال پوزیشن میگردم. برای همین کار کردم با این ابزار فیبوناچی که بذارین روش چی نوشته فیب ریتریسمنت. این فیب ریتریسمنت و حالا تنظیماتش به موقعش بهتون میگم، اینم اونجوری که میخوام انجام بدید تا بریم جلو. بعد یه مطلب دیگه که میخواستم خدمتتون عرض کنم، همه کسانی که تو این بازار میخوان ورود کنن به یک پوزیشن باید بفهمن که روند بازار کدوم بره، صعودی نزولی. تا اینو متوجه نشی شما هیچگاه نمیتونی از بازار سود بگیری. من به شما اینو توضیح میدم در آینده که چه اتفاقی، حالا فیلم های دیگه که اومد شما اونا رو ببینید. طریقه تحلیل کردن بازار به صورت مولتی تایم فریمه. یعنی چی؟ یعنی شما باید میاد دیلی این چارت رو میبینی، شبیه یه فلگ هم هست، این من به شما این قول رو میدم که یک سال دیگه این تا این زیر میاد. اینم گفته باشم که حالا برای 1-2 سال دیگه این اتفاق افتاد، حالا البته الان نه، الان میاد اینجا اینجوری همچی اتفاقاتی واسش میفته بعد میریزه، حالا اینا رو بعداً توضیح میدم. ولی ما باید در دیلی اول بگردیم که این بازار رو به بالاست یا رو به پایین، بعد میایم اینو در 1 ساعته، بعد در 5 دقیقه و بعدش هم در 1 دقیقه برای اینکه ورود بکنیم به بازار ازش استفاده میکنیم. این مولتی تایم فریم بودن خیلی مهمه. مسئله بسیار مهمه دیگه ای که باید بهش توجه بکنیم، فرکتال باید بازار رو، مثلا ما یک الگویی به شما میدیم، فرض کن مثلا این اس یه الگوه، فرضه، مثلا این اسی وجود نداره، فرض میکنیم که یه الگویی داریم شکل اس. این اس در تمام تایم فریم ها، دیلی، ساعتی، 4 ساعته، 1 ساعته، 30 دقیقه، 1 دقیقه، 1 ثانیه، در تمام این تایم فریم ها این الگو داره اجرا میشه و با توی تایم فریم های کوچولو این اس میاد اینجوری ساخته میشه پشت سر هم که یه اس بزرگتر ساخته بشه. الان بهتون میگم، بذاری من اینو بیارمش اینجا، اینجوری میشه دقیقا. فرض کنی این اس اینجوریه، دائم داره این اسی ساخته میشه. نگاه کنی این اس خودش یه اس بزرگ ساخت، حالا همین این دوباره یه اس دیگه همین بزرگتر، این فرض کنید توی 1 دقیقه است، این بزرگی مثلا توی 1 ساعت است، خود این 1 ساعت اس میره مثلا روزانه رو میسازه. منظورم فرکتال اینه. اگه بدونی مثلا این چیزای چینی، عروسک چینی ها رو دیدین که اینجوری بود، بعد یکی دیگه عین همین روش بود، بعد دوباره یکی دیگه عین همین روش بود، همینجوری در میوردی، یه دونه کوچیک‌تر شکل خودش توش بود، عروسک روسی بود، چینی بود، هم چیزایی 3-4 تا تو هم دیگه عین هم دیگه، عروسک‌های چینی بهشون میگفتن یا روسی میگفتن، نمیدونم. اینم بحث فرکتال. یه مسئله دیگه ای که ما داریم، یک سری سایت داریم ما، مثل FX فکتوری، مثل فارکس فکتوری، حالا اینا رو بعدا اسم سایتاشون رو بهتون میگم. این سایت ها یک گزینه‌ای دارن به نام کلندر. این کلندر به شما میاد میگه که آقا در چه ساعتی و در چه روزی چه خبری میخواد بیرون بیاد. اینو باید یادتون باشه که سر این زمانها ببینید چه خبریه و خبرهای مهم حرکتهای زیادی به بازار میده. قبل از هر چیز من به شما بگم ما اخبار و نیوز نداریم
اون چیزی که شما دارین توی اخبار میبینید، اون چیزی که تو سایت ها اعلام میشه، اینا قبلا کارش تو بازار انجام شده. یعنی شما فکر نکنید که الان میرید یه کلندری میبینید یه خبری چیز اوه بازار شروع کرد تکون خوردن، اینا همه مسخره بازیه. آدم گنده های بازار اون خبر رو قبلش خریدن، تأثیرش هم رو بازار میدونن، خرید و فروشاشون هم انجام دادن. پس زیاد دنبال این نباشید که من بودم دنبال خبر ببینم. بازار طبق الگو حرکت میکنه. خبر فقط این حرکت ها رو سرعتش رو زیاد میکنه و کم میکنه، بیشتر از این نیست. خب یه چیز دیگه که بعد در راجبش یعنی بازار رو زیاد تکون میده، اولیش نرخ بهره است، دومیش بیکاریه. اینا جزء اخباریه که خیلی بازار رو تکون میده. اینا رو بعدا راجبش صحبت میکنیم. من فکر میکنم تا همینجا این جلسه کافی باشه. 25 دقیقه شد. من قرار بود فیلم ها رو 20 دقیقه‌ای جمع کنم، ولی خب حالا این 25 دقیقه شد. حالا در مورد تمام این چیزایی که امروز بهتون گفتم فیلم میسازم، یکی یکی همه رو میریم جلو و بعد در انتها الگو رو بهتون میگم. بعد که الگو رو گفتم، الگو رو میبریم تو بازار اجرا میکنیم و پیش بینی ها رو من اونجا بهتون نشون میدم که چه اتفاقاتی میخواد تو این بازار بیفته. یکی از اتفاقات رو میخوام برای اینکه چون همینجوری من میخوام بهتون بگم این بازار حتما باید تا اینجا بیاد پایین، شما شک نکنید. و قبلا اینجا بود گفته بودم، حالا عکسش هست، گفته بودم که تا اینجا میاد پایین. حالا دلیلشو بعدم بهتون میگم چون هنوز موقعش نشد. امیدوارم که از این جلسه نهایت استفاده رو کرده باشیم. من به شما قول میدم اگر صبور باشین طی تمرینایی که میکنیم با هم دیگه ما از این بازار پول در خواهیم آورد. عجله نکنید. روز و روزگارتون خوش. لطف کنید کانال رو سابسکرایب کنید. نمیدونم یه لایک هم داره، اون لایک هم بزنید و برای دوستانتونم بفرستید. ما کار با هم دیگه زیاد داریم. خدا نگهدار. موفق باشید.